سلام استاد کاوه، خسته نباشید. روزتون بخیر. من دیروز میخواستم این ویدیو رو بگیرم برای شما ارسال کنم، ولی همین که دیروز فهمیدم که من میخوام این کار رو انجام بدم، ماشینمون رو دزد زد و هر چی داشتیم رو دزدید و برد. دیگه من دیروز انقدر گریه کردم و حالم بد شد که اصلا این کار کردم انگار من ویدیو رو نگیرم، ولی من کوتاه نیومدم، گفتم نه امروز میگم. ببخشید، این بچه گربه‌های منه. استاد کاوه، اتفاقی که افتاد از پارسال من با یه استادی آشنا شدم، جهت اینکه به من کارهای نجوم و این چیزا رو یاد بده. و این استاد به من گفت که این استاد توی کلاسی داشت به اسم علم نومرولوژی و من وقتی پرسیدم که حالا این علم نومرولوژی چی هست و چه کاری قراره بکنه و قراره اصلا چی باشه، گفت که با استفاده از اعداد به خواسته هات میرسی. من این کلاس رو ثبت نام کردم و در کنار کلاس نجومم شروع کردم. و اول اینو بگم که من تا 15 سالگی که کلا با خدایی بودم، نماز، روزه، اوکی، همه چی. بعد از اون که ازدواج کردم یهو به صورت یه اتفاقایی کلا من از بعد خدا اینا اومدم بیرون، در حدی که استغفرالله کافر شده بودم. اصلا با اینکه مادرم خیلی آدم معتقدی بود، خدا رحمتش کنه، کلا کافر شدم و از این داستان ها اومدم بیرون. حدوداً تا 1.5 سال پیش که یه دفعه اومدم دوباره، مادرم فوت شد، یه دفعه اومدم دوباره سمت همین چیزا و شروع کردم به اینکه حالا بیام شکرگزاری کنم، با خدا حرف بزنم و اینا. بعد یه بار به خدا گفتم که مثلا دوست داری من چه کاری انجام بدم که تو رو واقعا خوشحال کنه. خدا مثلا به من نماز شب خوندن رو نشون داد. بعد من بدون اینکه مثلا ببخشید من این گربه هامو بذارم یه سمتی، من بدون اینکه مثلا بخوام نماز بخونم و اینا اصلا اعتقاد نداشتم، شروع کردم به خوندن نماز شب، در حدی که نه چادر داشتم، نه مهر داشتم، نه هیچی. گوگل سرچ کردم نماز شب چی و شروع کردم نماز خوندن. بعد کم کم شروع کردم به نماز خوندم، در حدی بود که من به دیگران واقعا خجالت می‌کشیدم بگم دارم نماز میخونم، منی که کلی بد گفته بودم از این چیزا. بعد این استاد که اومد سر راه من و این نومرولوژی و اینا رو میگفت که مثلا این از طریق علم ستاره شناسی شما به اهدافتون میرسید. بعد به من یه مندیل داد، من اون موقع اسمش نمیدونستم مندیله، به من گفت یه چیزی مثل ذره بینه، تو میشینی داخلش و خواسته هات رو میخوای. یه شکل ستاره‌ای بود که توی دایره هایی بود و روش هم اشکال مثل ستاره شناسی و این چیزا بود. برای همین من اصلا خوب شک نکردم. من یه اتاقی داشتم، من تنها زندگی میکنم، یه اتاقی داشتم، اتاق نماز من بود و من اونجا نماز میخوندم. حالا من توی اون اتاق که اتاق نمازم بود، من خونم بزرگ بود، 120 متر بود، یه حیاط خیلی بزرگ هم داشت، البته دیگه نداره. یه حیاط بزرگ هم داشت که سرسبز بود، کلا به گیاها و حیونا و اینا خیلی علاقه دارم. بعد توی اون اتاق من میشستم روی اون مندیل که اصلا اتاق نمازم بود، میشستم اونجا نماز میخوندم که مثلا حالا من چون سگ دارم میخواستم تو اون اتاق به هیچ عنوان نره، در اتاقو میبستم. تو اون اتاق شروع میکردم به کارهایی که بهم گفته بود، ذکرهایی که برامون گفته بود که بخونیم. این ذکرهایی بود که به زبان عبری بود. وقتی من میپرسیدم میگفتم این ذکر چیه مثلا، میگفت به زبان عبریه، داری از خداوند میخوای که به خواستت برسه. بعد داخل ذکر یه کلماتی، من اصلا انقدر حالم بد شده بعد اون قضیه کلا پاکشون کردم، یه کلماتی مثل شموخ حسین اینجور چیزها بود. بعد یه ذکر بلندی هم داشت که باید خیلی زیاد میخوندیم، یه انقدر پاراگراف بود، ازش توش جبرئیل و میکائیل، حضرت جبرئیل و میکائیل و اینا بود که من یه بار پرسیدم، اینجوری شروع میشد آهن شراهین و گفتم این چیه که میخونیم؟ من به این اصلا احساس بدی دارم. گفت این فرشتگان عمل رو زجر میده به اینکه تو بخوای این کار انجام بدی. من گفتم زجر میده؟ مگه من میخوام چیکار کنم که حالا بیام با زجر دادن بخوام از کسی بخوام که چیزی باشه؟ من تهش پول میخوام، یه مقدار میخوام درآمدم بیشتر بشه، من چیزی نمیخوام. بعد اعداد رو، جمله رو به شکل عربی در می آوردیم، بعد به اعداد تبدیل می کردیم، بعد اون عدد رو می نوشتیم روی دستمون به انگلیسی و با عطر گل سرخ معطرش می کردیم، عود روشن می کردیم، شمع روشن می کردیم. هر روز باید این کار رو انجام میدادیم تا 21 روز. من 3 بار این کار رو انجام دادم. 3 تا یعنی
این کار رو انجام دادم. بعد این استاد ما بعد متوجه شدیم که این استاد کلا انگار من و دوستامون برده بوده به سمت شیطان پرستی و اینجور چیزا. اصلا راهش راه خیلی بدی بوده، در صورتی که قبلش مثلا به ما میگفت اذن بگیریم. گفتم اذن داریم از کی میگیریم؟ این چیه؟ مثلا میدونی اعتماد کردن. گفتم اذن داری از کی میگیری؟ این چیه؟ میگفت که این اذن داری از بعد 4 اذن میگیری، چیز خاصی نیست. بعد که مثلا من اذن گرفتم شروع شد نمیدونم حالا اینو بخون حالا اونو بخون تا به اون چیز پی. من میگفتم چی میکنم؟ میگفت این دست نوشته‌تو قوی‌تر میکنه. شروع کردیم این کار رو انجام دادن و فلان و اینا. خیلی داستان داشتیم، خیلی به داستانا خوردم، خیلی چالش داشتم و اینا. بعد دیگه یه دفعه این استاد اومد به ما گفت که آره نمیدونم تو پشت من حرف زدی اینجور حرفای این مدلی. گفتم بابا اصلا چی داری میگی؟ من اصلا از اینجور حرفا نزدم، این چیزا نه. میگفت حالا پدرتو در میارم، من برات دعا میزنم فلان میکنم اینا، تو دشمن منی، تو فلان منی، موکلین من دروغ نمیگن. من گفتم بابا اصلا مگه این فقط یه کد کیهانی ساده نبود؟ گفت که نه تو فلان کردی اینا، من پدرتو در میارم. برام گفتم هر کاری میخوای بکن، بزرگترین دست خداست. یه هرز امام جواد هم همون موقع ها اصلا یه آدمی که منو نمیشناخت از مشهد گرفته بود برای من آورده بود. منم نمازشو خوندم، هرزو گذاشتم روی بازوم. بعد شد ماه رمضان، اولین سالی بود که روزه میگرفتم و من گیاهخوار بودم، دیگه نیستم دیگه. شما گفتین خوب نیست و اینو، گیاهخوار نبودم. شروع کردم به روزه هامو گرفتم. بعد در این حد این مدلی شده بود که من میخواستم سحر پاشم سحریمو بخورم، روزه بگیرم، قبلش نماز شبم بخونم. بیدار که میشدم میدیدم یه موجودی یه موجودی با پاهایی مثل اسب که سم داشت و شکل بدن که یه حالتی بود من نمیتونستم تو حالت خواب و بیداری ببینم، گذاشته روی سینه من فشار میده من نتونم از جام پاشم برای سحر که فرداشم نتونم روزه بگیرم. دیگه اینجوری شد که من گفتم خب نمیذارید بیدار شم. سعی میکردم شباتا میتونم بیدار بمونم یا اینکه مثلا میخوابیدم بدون غذا و اینا روزمو میگرفتم. تا شد 23 ماه رمضان که دیگه واقعا بدنم سر همین گیاهخواری و این روزه و اینا کم آورد دیگه، جوری شده بود نمیتونستم باشم حتی نمازمو بخونم. گفتم خب این چه فایده داره من روزه بگیرم نماز نخونم؟ دیگه بعد از 23مش نگرفتم روزمو. بعد اینجوری شد که من یه ویدیویی از شما دیدم که در مورد آینه حرف زده بودین و اینا. من دقیقاً جلو آینه کلی مدیتیشن کرده بودم، شم روشن کرده بودم، عود روشن کرده بودم و توی آینه که تو اتاق خواب دقیقاً رو تختم بود سایه می‌دیدم. این آینه رو برداشتم از اتاق خواب بردم بیرون. احساس سنگینی رو داشتم، یعنی صبح که بیدار می‌شدم چشم اینجوری رو آینه بود. آینه رو برداشتم. بعد این مدت من تو کل اون خونه تنها هم بودم. این مدت کلا صداهایی میشنیدم، ظروف پرت میشد، میشکست، فلان میشد، کانال کولر صدا میاد. طبقه بالایی ما هیچ وقت نیست. اونجا صدای راه رفتن پا میشنیدم، صندلیو میکشیدن، کانال کولر صدا میزدن، تو خونه ظرفا رو پرت میکردن، میشکستن و خیلی داستانه این مدلی. بعد حتی من آوردم بعدش اون چیزایی که اون استاد داده بود هر چی بود آوردم ریختم وسط حیاط، آتیش زدم. بعد به یک باره یه آتیشی بلند شد و منو کلا تو خودش گرفت و قشنگ داشتم میسوختم، جزغاله میشدم سر یه آتیش انقدی که حالا تو حیاط روشن کرده بودم. اصلا بیشتر ترسیدم ولی خب اهمیت نمیدادم چون من تنها زندگی میکنم. اصلا فکر کنم بخوام بیام اجازه اهمیت هم بدم چه داستانی میخواد بشه. تا اینکه بدن منو تمام بدن منو عفونت گرفت. عفونتی به یه صورتی بود، به یه شکلی شده بود عفونته. هر چی دکتر میرفتم خب نمیشد. دکتر میگفت عفونت زده به مفصل پات و داری اصلا نابود میشی. دیگه من چون کلا چیزهایی میبینم با سعی کردم و اینا ارتباط گرفتم با حضرت جبرئیل ارتباط گرفتم. نمیدونم این ارتباطم چقدر درست بوده چقدر درست نبوده ولی عفونتی که تمام بدن منو گرفته بود من زجر میکشیدم، من درد میکشیدم، دردهای خیلی خیلی بد هوار میزدم از درد. یک شب خوب شد، یک شبه به صورت کامل. عفونتی که هیچ کس نمیتونست درمان کنه تو خون من رفته بود، تو جون من رفته بود، یک شبه درمان شد، تموم شد، رفت. و معجزه بود به نظر من. حالا هر کی بیاد بگه نمیتونی با جبرئیل ارتباط بگیری یا هر چیزی، من قبول نمیکنم این حرفو، چون من یک شبه شفا رو دیدم، درمان رو دیدم. بعد تمام پاهام کبود میشد. بعد ویدیوهای شما رو میدیدم، تازه آشنا شده بودم که پاکسازی‌ها رو میگفتین این کارو بکن، حالا اون کارو بکن، فلان بکن. همه این کارا رو انجام میدادم، همشون رو.
تا اینکه این گذشت و بعد مثلا با کسایی که مثلا یکم دیدشون باز صحبت می‌کردم گفتن خونه تو عوض کن. منم چون اون خونه رو خیلی دوست داشتم، حیات داشت، منم سگ داشتم و اینا، خونه رو عوض نمی‌کردم، تو خونه مونده بودم. ولی با هر کی صحبت می‌کردم میگفتم بابا این خونه‌ت مشکل داره، این خونه رو عوض کن. من گوش نمیدادم. تا اینکه گذشت من یه جای خیلی خوبی سر کار بودم، بهم خبر دادن که یه بچه گربه پیدا شده، حالا مشکل داره و فلان داره و اینا، خیلی گرسنه است، خیلی مریضه، هیچ کس ندونه. گفتم ندارم، من نگهش می‌دارم. حالا مثلا سگم داشتم ولی خب اینو آوردم، بچه گربه رو نگه داشتم. 20 روز بعدش یه دونه دیگه پیدا شد. من گفتم حالا یه دونه گربه و دو تا گربه اونقدر فرقی نمی‌کنه، اونها هم نگه می‌دارم، موردی نداره. سر همین قضایی که این دو تا گربه رو تو خونه نگه داشته بودم و اینا، از کارم اخراج شدم. و خب از شما شنیده بودم که برکت میاره، ولی خب اصلا برام مهم نبود که حالا داستان چیه. میدونستم یه چیز بزرگتری هست، یه داستانی هست این وسط. از خونه اخراج شدم. بعد همینجوری اون استادی که حالا تهدیداش و فلاناش و اینا بود، ولی من هرز داشتم. سنگ نمک و سنگ زاج و قرآن و همه چیزایی که شما گفته بودین همراه هم بود. خونه مرتب پاکسازی میشد، خودم مرتب پاکسازی میشدم، تا اینکه یه اتفاق خیلی بدی برای من افتاد. این اتفاق خیلی قبل اون هم چیزایی میدیدم، اتفاقایی میافتاد که خونه عجیب غریب بود، اهمیت نمیدادم. اون اتفاق خیلی عجیبی که برای من افتاد، خانواده همسرم خیلی من دزدیدن، خیلی اتفاقای بدی افتاد. من 2-3 سال اصلا از همسرم خبر هم ندارم حتی، ولی اون شب یک باره اومدن، خیلی مثلا چیزهایی شد که گفتنی نیست. 2-3 روز منو زندانی کرده بودن، به اسارت برده بودن و اینا، که حالا یه تیکه چیزی که دست من بود می‌خواستن اون مالو، اصلا اونقدر چیزی هم نبود، از من بگیرن. گذشت تا اینکه بعد دیگه من کامل فهمیده بودم اون کارهای دعانویسی که انجام دادم اون دعانویسی بوده. از حرفای شما فهمیدم که کامل توبه کردم، فلان کردم، ولی برای کسی من کاری نکرده بودم. یه 4 تا رزق و روزی برای خودم زده بودم. خانواده همسر که منو چیز دزدیدن و بردن و اون اتفاقا افتاد و حالا بعد که برگشتم اومدم خونم، اتفاقی که افتاد گفتم خب من فهمیدم که اینا توی خونه من آوردن آب جادو ریختن، یا همون اتاقی که من نماز میخوندم و اون کارها رو انجام میدادم. من حتی روی اون مندیل میشستم قرآن میخوندم چندین ساعت، نمیدونستم چیه. اون اتاق جادو ریختن، توی غذای من جادو، دعا و جادو و اینا ریختن. خیلی دو کارهای این مدلی خیلی زیادی برای من انجام داد. پدرم یه مقدار قدیم اهل این چیزا بود. بعد که این اتفاق افتاد که من فهمیدم اینجوری شده، اصلا که اومدم گفتم خب این هرس پس باطل شده که این دعا روی من اثر کرده. وگرنه خب اگه می‌خواستن اینو بیان منو مثلا فلان کنم، من میدیدم، من میبینم، من همه چیو قبل اتفاق افتادنش میبینم. خب من میدیدم، پس یه چیزی این هرس به من کار نکرده که من ندیدم، چشم منو بسته، همه چیز منو بسته دیگه. اینجوری شد که هرزمو در آوردم. وقتی از اونجا آزاد شدم اومدم هرزمو در آوردم، قرآنم در آوردم، سنگ و ازاج و نمکم از خودم دور کردم. گفتم که پس اینا هیچ اثری نداشته که اینا انقدر راحت اومدن پدر من در آوردن، انقدر اذیتم کرد. بعد جونم براتون بگه که دیگه شروع شد به اتفاقای عجیب غریب. یعنی در حدی بود که من توی خونه نمیتونستم بمونم. اولاش نمیدونستم که چجوریه، بعد متوجه شدم بعد اذان مغرب شروع میشه این اتفاقا و تا اذان صبح که یکم بعدترش این اتفاقا هست. در حدی بود که من دیگه تو خونم نمیتونستم بمونم. به صاحبخونم هم گفتم من میخوام بلند شم، مثلا موعد خونم هم بود، گفتم نمیخوام تمیزش کنم، میخوام بلند شم از اینجا، میخوام برم و دنبال خونه میخوام بگردم. اونم اوکی، مشکل نداشت، گفت باشه برو، مشکل نداره. بعد فکر کن اینجوری شده بود، اصلا نمیدونم چجوری بهتون بگم، من توی اون خونه بعد از تاریکی هوا نمیتونستم بمونم. شروع میشد حجمه ها، اذیت ها، آزارا شروع میشد، اذیتم میکردن در حدی بود سگم میترسید، خودم جیغ میکشیدم، بهم حمله میکرد. من هیچی نمیدیدم، هیچی، ولی واقعا احساسشون میکردم. بهم حمله میکردن. یک بار قشنگ یادمه منو گوشه انداخته بودن، بهم حمله میکردن، من جیغ میکشیدم، گریه میکردم و هیچ کس نبود. بعد سگمو برمی‌داشتم میرفتیم توی پارک میخوابیدیم شبا. یعنی
از تاریکی هوا تا فرداش میرفتیم ما پارک میموندیم میخوابیدیم. امنیت پارک خیلی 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 بیشتر بود از خونه من. خیلی اذیتم میکرد. مثلا میخواستم بیام توی خونه، درا رو چیز میکردن، در حدی که من فکر میکردم کلید خونه عوض شده، اینجوری در باز نمیشد، درا رو نگه میداشتن. اونور حیوانای من جیغ و داد میکردن، گربه ها بودن، بعد گربه ها با اینا درگیر میشدن، در حدی درگیر میشدن که پرده های خونه جر میخورد میومد پایین، پاره میشد، در حدی که مثلا میومد مثلا اینجای من 1 متری من وامیستاد، من حسش میکردم اینجا وایساده، گربه من میومد به این حمله میکرد به این حمله میکردن که با این درگیر میشدن و اینا. من اینا رو میدیدم به چشمم که گربه های من با این موجودات درگیرن، دعوا میکنن، همدیگه رو پاره میکنن. تنها کاری که میتونستم این بود که سگمو بردارم فرار کنم از خونه، برم بیرون، چون اصلا جای موندن نبود. بعد دیگه محرم شد، رفتیم هر شب میرفتیم عزاداری و گریه و زاری و التماس به این امام و امام زمان و امام رضا و امام حسین و حضرت علی و التماس می‌کردم کمکم کنید، دارم میمیرم، دارم دیوونه میشم. بعد اینجوری بود که قبل اینکه این اتفاق چند روزی که گفتم بیفته و منو ببرن و اینا، من یه درد وحشتناکی روی سر و گردن و دستام، شونه ها داشت میشکست از تمام پاهام کبود، بدون دلیل، بدون هیچ دلیل. چندین روز من این وضعیت رو داشتم. بعد مثلا اینجوری بود که شبا میرفتم پارک میخوابیدم، این ور اون ور میموندم و اینا. بعد مثلا خونه دیگرانم زیاد نمیتونستم برم چون سگ داشتم، سگم هم تو خونه میموند، خیلی میترسید، وحشت میکرد، دلم نمیومد تو خونه بذارمش. ولی گربه‌ام چون باهاشون مشکل نداشتن و مثلا درگیر میشدم، اونا رو میذاشتم تو خونه میموندن. بعد اتفاقی که مثلا افتاد این بود که بعضی شبا میگفتم خب من چقدر این ور اون ور بمونم، برم تو خونه خودم بخوابم، دارم روانی میشم. میرفتم خونه میخوابیدم، مثلا یه دفعه میدیدم خونه آتیش گرفته، یه دفعه میدیدم بوی سوختگی وحشتناک میاد، چشمو باز میکردم دود غلیظ توی خونه تا اینجای صورت منو گرفته بود، دود غلیظ از آتش سوزی زیاد. وسایلا میشکست، اذیتم میکردم، میخوابیدم تو خواب روانیم میکردن. اصلا همین جوری این آزار و اذیت ها بود تا اینکه صبح بشه بنا ول کنن توی خواب، یعنی تو بیداری گربه ها ما اذیت میکردن، سگم ها اذیت میکردن، خودم ها اذیت میکردن. بعضی شبا که واقعا مجبور شدم تو خونه بخوابم اینجوری بود. این اتفاقا برام میافتاد خیلی زیاد و انقدر منو به حد مرگ میترسوندن. من اصلا اینجوری نبودم، به حد مرگ میترسوندن که جیغ و داد و فریاد از خونه میپریدم تو خیابون، تو کوچه میشستم گریه میکردم، انقدر که میترسیدم. به هیچ کم نمیتونستم هیچی بگم. و حتی به من بستر رو من کسایی اومدن گفتن بیا اینا رو برات باز میکنیم، این دعا رو باز میکنیم، خیلی چیزای بعدی برات اتفاق افتاده، حتی اونا رو آدبشون میکنیم. من میگفتم نه، مثلا چون شما گفته بودین که اصلا این کارا گناهه و فلان و اینا، اصلا نمیخواستم برای کسی دعا بگیرم، واقعا اصلا نمیخواستم این کار دعا گرفتن و این کارا رو انجام بدم. توی خوابم یه زنی رو میدیدم که چادر سیاه سرش بود و با هم سعی میکرد با هم حرف بزنه. بعد خب من خیلی میترسیدم، اولا نمیدونستم که داستان چیه، ولی بعدش واقعا خیلی دیگه ترسیده بودم که این زن کیه با اون چادر سیاه. من یه درد وحشتناکی وسط سینم احساس میکردم، یعنی جوری بود که داشتم میمردم از درد زیاد و قشنگ احساس میکردم که وسط سینه من یه قلبم داره منفجر میشه، داره میتره، که داره متلاشی میشه قلب من. خیلی دردناک بود، خیلی اون تایم، اون احساسی که قشنگ داشتم میمردم، مردن رو من داشتم جلوشم، از درد زیاد وسط سینم احساس میکردم که من دارم میمیرم. این حجم قشنگ یه چیز خیلی وحشتناک، درد خیلی وحشتناکی وسط سینم احساس میکردم که داشت منو میکش. بعد من یه چیزای دیگه هم که میدیدم، مثلا توی پارکینگ خونه میدیدم یه چیزی واسطاده، یه حاله‌ای واسطاده، هی میخواستم اهمیت ندم، نگاه نکنم، پارکینگ خونه سیاه و تاریک بود، هی مثلا چیز میکردم اهمیت ندم و بهش توجه نکنم به این موضوع. توی اون اتاق نمازم که اتاق نمازم بود، اون کارا رو انجام داده بودم، اونا هم یه چیزایی ریخته بودن، آب جادو ریخته بودن، بوی تعفن وحشتناکی میومد، در صورتی که من تو اون اتاق با گلاب همیشه وضو میگرفتم. بعد این اتفاقا بوی شروع شد به اومدن، من تو اون اتاق با گلاب وضو میگرفتم
و مثلا اون همیشه بوی گلاب میداد، اصلا بوهای خوب میداد. شروع شد به بوهای وحشتناک توی اون اتاق، یه سنگینی، یه بوی، یه نمیدونم چجوری بگم، یه هوای خیلی خیلی سنگینی داشت، در صورتی که اونجا یه پنجره بزرگ داشت. من باز میکردم هواش عوض میشد، اصلا جزء خونه بود، ولی بوش، فضاش، هواش، همه چیز انقدر بد بود. بعد مثلا نصف شبی که پا میشدم برم نماز شب بخونم یا چیزی، از یه چیزی بی دلیل انقدر میترسیدم که فقط میخواستم بیام بیرون از اون اتاق. نمیتونستم توی اتاق بمونم، انقدر زیاد بود اون حس وحشتناک زیاد. اون ترس، اون نمیدونم چجوری بهتون بگم، میومد نزدیک من نمیدیدم ولی میفهمیدم که اومده نزدیک من واسطاده، میخواد منو اذیت کنه. خیلی دوران سختی بود. بعد من توی خوابم مثلا موجودی میدیدم با چشمای نارنجی قرمز که اینجوری بود، منو میترسوند و وحشت زده میکرد و این داستانا. بعد همینجوری همین حجمه ها و اینا بود تا بالاخره من فقط یه خونه پیدا کردم که بزنم از اونجا بیرون. حتی توی اون خونه هم قرآن میذاشتم، پاکسازی میکردم، ولی خیلی انگار وضعیت خراب بود، خیلی وضع افتضاح و وحشتناک شده بود. هر کاری میکردم من پسش بر نمی اومدم دیگه که بخوام جمعش کنم، تا اینکه بالاخره موعد خونه من رسید. به چه مصیبتی من از اون خونه اومدم، نمیذاشتن برم، اذیتم میکردن. یعنی یه کاری کرده بودم، من یه هفته بودم اون خونه رفته بودم، صاحبخونه پول منو نمیداد، صاحبخونه نمیذاشت برم. بعد اصلا همش داستان، همش مشکل، که همه کار میکردن که من از اون خونه نرم بیرون، بمونم همونجا. خیلی داشتن اذیتم میکردن. همه اینا خورد به قبل عاشورا و تاسوعا. همین دیگه انقدر آزار، و هر کی هم پیش من بود احساس میکرد، میدید که چقدر اینا دارن اذیت میکنن. حتی یه بار دوستم گفت تو این آینه یه چیزی من دارم میبینم، آینه رو بردیم انداختیم رفت. اصلا اینجوری خیلی زیاد بود همه جا. بعد انقدر اذیت‌ها واضح و زیاد شده بود، نمیشد بگی توهم فلان، اذیت میکردن، واقعا اذیت میکردن. اصلا بدن دردای وحشتناک داشتم، حال بد، حال خراب، اصلا خیلی چیزایی بدی. تا اینکه تونستم از خونه بالاخره به هر زحمت و مصیبتی بود از اون خونه بیام بیرون. الان این خونه‌ای که الان هستم، براش پاکسازی قرآن انجام دادم، پاکسازیایی که شما گفتین رو انجام دادم برای این خونه. و وقتی وارد این خونه شدم توی خواب میدیدم یه مار بزرگ عظیم قیافه ترسناک، اصلا شبیه مار نبود، میخزه میاد سمت من. گفتم این تموم نشده، اصلا تموم نشد این داستان. پا شدم به هر ضرب و ضربی بود رفتم مشهد، رفتم پیش امام رضا. انقدر به امام رضا التماس کردم تا یکم حال من بهتر شد، واقعا یکم سنگینی ها رفت، دست دردم کم شد. امام رضا خیلی کمکم، خیلی بهش مدیونم واقعا. اونجا با شخصی آشنا شدم که، ببخشید صدای گربه من میاد، با شخصی آشنا شدم که برای من حرزهای امام علی، حرز 5 تن، حرز حجاب کامل، حرز 7 پیکر، حرز امام جواد، حرز عبیدجانه، حرز ام الصبیان، همه این حرزها رو گرفتم، تا جایی که حرز بود گرفتم، وصل کردم، تموم شد. یعنی آزار و اذیت‌ها تموم شد واقعا، حرزها رو که گذاشتم. بعد الان که یه مدتی گذشته، من اهل مشروب و هیچی نیستم، یه مدتی که گذشته باز احساس میکنم یه چیزایی دوباره داره میاد، یه چیزایی هست، با اینکه پاکسازی خونه و همه یه چیزایی که شما گفتین رو انجام میدم، ولی یه چیزایی داره میاد. حالا به چراغ اتاق خوابم اینجوری روشن و خاموش. بعد توی این بره که اومدم توی این خونه، ناخودآگاه مثلا یه گربه کور بود، بردم چشش عمل کردم، نگه داشتم. دو تا گربه، بچه گربه بودن، داشتن کور میشدن، چششون بسته شده بود، بردم مثلا دکتر درمان و اینا انجام داد، خدا رو شکر اونا کور نشدن. یه گربه دیگر رو توی شرایط دیگه پیدا کردم، یکی دیگه. الان 7 تا گربه دارم، 7 تا بچه گربه دارم، یه بزرگترین 6 ماهشه که کنار منن، اومدن که حال منو خوب کنن. و الان اتفاقی که افتاده، شما به من گفته بودین که یه کاری با گندم و اینا انجام بدی ببین مشکل کارت کجاست. من 2 ماه رزقم کامل بسته شده، هیچی پول نمیاد تو حساب. منی که هیچ وقت مشکل مالی نداشتم، همیشه خدا بهم داده انقدر که داشته باشم،
هیچ 2 ماه واقعا به خودم از نظر مالی، از نظر کاری، از همه چی گره خوردم، فقط بد میارم. اون که شما گفتی یاد دادی گفتی تو خواب انجام بده و اینا، میبینی من اینو انجام دادم توی خواب، بهم گفت یه گربه رو اذیت کردی، در صورتی که من خودم حامی حیواناتم، گربه اذیت نکردم. نهایت گربه‌ای که من میتونستم یکم در حقش کوتاهی کرده باشم 2022 بود که گربه خودم بود که 5 سال اصلا همینجوری آورده بودم، یه گربه معمولی آورده بودم بزرگ کرده بودم، 5 سال پیشم بود، مریض شد و مرد. تنها چیزی که من داشتم این بود. بعد یا مثلا به من میگفتن توی خواب که تو اینجوری نحسی اومدی تو زندگی، تو رزق و روزیت بسته شده، موکلین یه دعا رو اذیت کردی. من موکلی اذیت نکردم، نمیدونم واقعا داستان چیه، ولی الان به صورت کامل رزق من بسته شده. کامل که میگم، مثلا میگم اگه ماهی 5 میلیون در می آوردم الان 10 تومن هم در نمیارم، یعنی این 1/3 هزینه های من نیست. به صورت کامل رزقم بسته شده، بد میارم، همه چیم به مشکل خورده و آزار و اذیت‌ها شروع شده. حس میکنم دوباره تو اتاق خوابم که هستن، حس میکنم که الان دوباره یه چیزی تو اتاق خواب هست، سگم دوباره داره میترسه، دوباره گربه هم دارن واکنش نشون صدا رو. نمیدونم واقعا، امیدوارم بتونین کمکم کنید، چون من از 2 سمت ضربه خوردم. یه ندونسته وارد نومرولوژی شدم و اون استاد بعد که اون چیزهای مزخرف رو به من میگفت که من بگم، بیام از این سمت که اینجوری بر من دعا گرفتن و دعا خوروندن و آب دعا تو خونم ریختن. من واقعا تنها. خواهش میکنم اگه میتونید بهم کمک کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که سلامت باشین و حال دلتون همیشه خوش باشه. خب عزیزان، اول که یه عذرخواهی میکنم، اول کلیپ من سلام علیک نکردم چون کلیپ طولانی بود. گفتم اول کلیپ رو بذاریم شما تماشا کنین که بعدش بیام سلام علیک بکنم. و یه چند تا نکته بگم قبل اینکه بخوایم شروع بکنیم این موضوع رو تحلیل بکنیم. یه مورد که اول تشکر کنم از همه عزیزانی که فیلم و کلیپ فرستادن. حدوداً یه چیزی بالای 100 تا فیلم اومده. سپاسگزارم. اون فیلمایی که 20 دقیقه است اون فیلم ها رو تکی میذاریم، ولی یه سری فیلم ها هست مثلا دوستانی هستن یه خاطره ای رو تعریف کردن، یه خاطره ماورایی رو داشتن تعریف کردن، مثلا تو 8 دقیقه تو 10 دقیقه کلیپی درست میکنیم. مثلا تو بعضی از کلیپ ها ما 2 تا تجربه رو میذاریم. فقط یه چند نکته رو بگم. ببین دوستان عزیز، بعضیا مثلا کلیپی رو که پر کردن و فرستادن، صداهای اطرافشون خیلی زیاده. مثلا صدای ماشین میاد، صدای موتور میاد، صدای سنگ جت میاد، میدونی اصلا متوجه نمیشی شخص داره چی میگه و خب خیلی سخته. اینو باید ببری توی برنامه هوش مصنوعی واقعا صداهای اطرافش رو بگیری، یکم درد سر داره. اگر بتونید جایی که خلوت فیلم بگیرین خیلی ممنون میشم و یه مقدار بلندتر صحبت کنین. چرا؟ چون ما باید افکت بذاریم رو صدا، یعنی صدا رو تغییر بدیم، چیزی که خودتون عزیزان میگین. یعنی شما میگی صدا باید تغییر کنه، خب منم مجبورم صدا رو تغییر بدم. به خاطر همین پس واضح باشه که اگر صدا رو تغییر میدیم بیننده بتونه اون کلمات رو واضح‌تر بشنه و صداهای اضافه نباشه. ببینید عزیزان، ما که تصویر رو پخش نمی کنیم، خب دلایلی هم داره. به هر حال تصویر پخش بشه، فامیلی دارین، دوستی آشنایی نزدیکی میبینه، فردا کلی حرف و حدیث براتون در نیاد. به هر حال این به خاطر همین تصویر پخش نمیشه. پس میتونینم صوتی بفرستید، یعنی تجربه رو صوتی بفرستیم برای ما. فقط یه تنها خواهشی که دارم، موقعی که تو تلگرام میخواین تجربتون رو بفرستین تو یه وایس باشه، میدونین مثلا 20 تا وایس نشه. حالا ما داریم بعضی از دوستان تجربه هاشون رو فرستادن، مثلا یکی از دوستان 30 تا وایس شده، 30 تا وایس مثلا 2 دقیقه‌ای، 3 دقیقه‌ای، 4 دقیقه‌ای. خب اینا رو بخوایم ما به هم بچسبونیم مثلا بشه یه کلیپ کاملی، بشه یه وایس مثلا 20 دقیقه‌ای، خیلی زمان بره، بعد اصلا متوجه نمیشیم. خب وایس اول این بوده، وایس دوم این بوده. چرا؟ چون مثلا اومده توی هر 30 تا وایسش اولی سلام کرده. خب من نمیدونم الان کدوم یکی اولی است. خب اینا رو برای من میفرستن،
من باید اینا رو چک کنم، ادیتشون رو انجام بدم، همه کاراشون رو کنم، بعد بفرستم. و یه عذرخواهی هم همه عزیزان بکنیم. ببین دوستان، ما این روزا یکم کار دارم، سرم شلوغ و اینا. متاسفانه من فیلم ها رو دیر وقت میگیرم، یعنی اکثر فیلم هایی که دارم میگیرم، کلن هر فیلمی رو اگه من تو یوتیوب زیر ساعت 10 شب گذاشتم، مطمئن باشین دیشب فیلم رو گرفتم و ادیت کردم فرستادم. مثلا ساعت 3-4 صبح من فیلم ها رو میگیرم. معمولا فیلم هایی هم که میبینی ساعت 12 یا 1 شب میذارمشون تو یوتیوب، تازه ساعت 9 شب من نشستم فیلم رو پر کردم و همون موقع کار ادیتش رو انجام دادم و آپلود کردیم تو یوتیوب. پس عذر میخوام همه عزیزان، واقعا چند وقت خیلی درگیرم، به خاطری که میخوایم سایت جدید عقیقه رو راه بندازیم. به هر حال دوندگی های خودشو داره، کارهای خودشو داره. من از صبح باید حداقل 5 تا 6 تا ارگان رو برم و بیام و کارهای طراحی سایتشو، یکم دوندگی ها رو داره. باور کنید من الان به 2 تا از عزیزان قراره چند روز تلفن بزنم، اصلا نمیرسم. عذر میخوام از همگی اگر کلیپ ها یکم دیر گذاشته میشه. خب بریم سر تجربه ها. و اگه خواستین تجربه هاتون رو بفرستین، به تلگرام بفرستین. و یه نکته دیگه دوستان، سایت عقیقه با این سایتی که الان داریم داخلش انگشتر و هرز و اینا هست فرق میکنه. مگه میگیم سایت عقیقه، اونجا نریم پیام بدید، اصلا اونجا نیست، هنوز سایت عقیقه راه نیفتاده، داریم طراحیش میکنیم. ان شاءالله تا 10-15 روز دیگه راه میفته، به امید خدا اعلام میکنم بهتون. خب بازم اگر تجربه های خاصی رو دارید لطفاً بفرستین. این تجربه ها آموزشه. شاید یه نفر داره این مسیر رو میره، مثلا همین کلیپی که دیدید، شاید یکی داره همین اشتباه رو میکنه، شما با تجربتون اون آگاهی رو به شخص میرسونین و ما هم بهتر میتونیم تحلیل کنیم از اون حالت تجربه واقعی دیگه. بهتر میتونیم بگیم چی به چیه، چه اشتباهاتی بوده، کجاها اشتباه کردن و یه تجربه بشه برای همگی. خب بریم سر مبحث کلیپی که دیدیم. خب این خانم بنده خدا خیلی هم اذیت شده بودن طبق چیزی که تو کلیپشون گفته بودن، میان ورود میکنن به آموزش های نجومی. متاسفانه ما داریم میبینیم خیلی از اساتید هستن که حالا تو حتی دنیای مجازی واقعا همین مبحث نجوم رو اصلا توی مسیر دیگه ای رفتن. الان این دوستمون که کلیپشون رو دیدین، این شخص خب کاراش چه ربطی به نجوم داشت؟ مثلا چه ربطی به مثلا ستاره شناسی و این داستانا داشت؟ پس این نشون میده اون استاد واقعا استاد نجوم شناس نبوده اصلا. جدیدن مباحثی از خب دعانویس که تکلیفش معلومه چه کار میکنه، به چه روش و اینا، ولی جدیدن چندین ساله یک سری ها هستن به اسم متافیزیک، به اسم نجوم. خب داریم میبینیم از این کارها انجام میدن متاسفانه. یعنی شخص رو جذب میکنن، میارنش، یهو احضار جن میاد وسط، یه سری کارهای عجیب و غریب میاد وسط و خود اون استاده خیلی هاشون اصلا عواقبشون نمیدونن، خیلی هاشون هم براشون مهم نیست، اون مبلغه براش مهمه که دریافت میکنه متاسفانه. و این ناآگاهیه خب خیلی، الان شاید شما یک کلیپ از این مدل دیدید الان، ولی باور کنین من خیلی، یعنی اینقدر هستن بودن کسانی که رفتن این اشتباهات رو انجام دادن. خب اینا اومدن بهشون گفتن علم اعداد و خب گفتن که مثلا میان حروف رو به اعداد تبدیل میکنن، خب میشه همون ابجد. و این اعداد رو ایشون اومدن روی عدد نوشته روی بدنش، این خودش یک احضار حساب میشه. همین اتفاقی که متاسفانه خیلی الان دارن تو جامعه انجامش میدن. بعد وقتی مثلا منظورم این خانم نیست، اشخاص دیگه رو،
وقتی بهش میگی میگه من کاری نکردم. میدونی مثلا کار ماورایی نکردم، کار خاصی نکردم، در صورتی که اومده مثلا یه عدد رو نوشته، طبق اون عدد یه سری کارها رو انجام داده و رو بدنش نوشته شده. این خیلی نکته مهمیه. چه بخوان عزیزان باور کنن چه بخواین باور نکنین، این احضار حساب میشه و سعی نکنین دلایل الکی براش بیارید. این که بگی نه این عدده مگه چه کار میکنه، نه، این احضار حساب میشه. وقتی روی بدن نوشته میشه از 4 عنصر شما داره استفاده میشه، از کالبدتون، از انرژی کالبدتون داره استفاده میشه برای این قضیه. همه فکر میکنن طرف وقتی میخواد احضار بزنه باید بره توی بیابونی و یه تشکیلاتی و اینا. نه عزیزان، اینا مال قدیم بود، فرق کرده. هرچند همین مباحث اعدادی هم قدیم بوده، فرقای مثل هرمسیه بوده همچین مسائلی توشون. خب الان باب شده دیگه تو جامعه، تو چندین سال اخیر. فکر میکنه مثلا با خیلی کار عجیب غریبی انجام بده تا بهش بگی احضار جن. نه، همین احضار جن نه، بحث اون انرژیه که بتونه اون دریچه رو باز بکنه و موجود رو بکشونه سمتت. و این کار رو برای چی انجام میدی؟ معمولاً برای رزق و روزی این کار رو انجام میدن. حالا غیر از کسانی که کنجکاوی دارن یا دوست دارن یاد بگیرن، یا اینکه حالا مسائل دیگه در زندگیشون، یعنی مسائل دنیایی، میان این کار رو انجام میدن. ولی این واقعا احضار جنه و متاسفانه این خانم یکی از احضاراتی که انجام داده این عددیه که رو دستش نوشته و عود روشن کرده، شمع روشن کرده، عطر گل سرخ روی دستش زده. خب همه اینا موارد احضاره. یعنی شما یه ابزار، یه کلکسیونی میخوای که بتونی این دریچه رو باز کنی و اون جنه بیاد پایین. خب انجام داده و اون جنه اومده پایین و اون جنه مستقیم اتصال میزنه به بدن و این چیه؟ دریچه باز میشه میاد. این از این. خب و ایشون گفتن توی خونهشون یک ستاره رو کشیدن. حالا من یه عکس نمونهش رو میذارم. یه ستاره کشیدن با دایره ها و اینا که اون استاد متاسفانه بهش گفته بوده که همون مندیل میشه و توی ستاره می نشسته و یک سری اون استاده، ببین اون استاده دیگه چه کلک بازی بوده. بعضی ها واقعا میگم یا اساتید این شکلی رو دارم میگم، یا واقعا عقلشون کمه یا ناآگاه هستن یا میدونه داره چیکار میکنه. خب و متاسفانه خیلی هاشون هم میدونن دارن چیکار میکنن. اومدن یک سری اسامی بهشون دادن، گفتن اینا فرشتگان عذاب هستن ولی به صورت عبریه. بعد اسمشو گذاشته ذکر. بیا این ذکرها رو بگو کجا؟ وسط ستاره. خب اینشون هم نشسته وسط ستاره، شروع کرده فکر کرده اسامی فرشتگان عذابه و یه ذکر به زبون عبری. ببینید عزیزان یه چیزی رو رک بهتون بگم. خب اگر تو مباحث دینی شیعه هستی شیعه بمون، اگر سنی هستی اون مباحثی که مال سنیه رو انجام بده، اهل تسنن. اگه مسیحی مسائلی که مال مسیحیت انجام بده. اگه یهودی خب مسائل یهودیت. نمیشه که شما مسلمون باشی نماز میخونی، من کلی دارم میگم، حالا منظورم فقط این خانم نیست، از بس تو جامعه داریم این چیزا رو میبینیم دیگه. نمیشه که مثلا شخص نماز بخونه، خب قرآن میخونه ولی یه سری مسائلشو بره سر مسائل مثلا دین زرتشتی انجام بده، عبری انجام بده. خب این اشتباه کلن و باید سری آگاه بشی، بدونی یه جای کار میلنگه. نمیشه شما شیعه باشی میخوای نماز بخونی دستات اینطوری ببندی. خب داری چیکار میکنی؟ این دو قطبی، این دوگانگی رو برای چی در وجود خودت درست میکنی؟
خب این استاد بریم سر بحث کلیپمون. بهشون گفتم بشین توی دایره و این یک سری به اسم ذکر، یک سری اسامی فرشته عذاب بهش دادن که همهشون اسم اجنه بوده، هیچ کدومشون اسم فرشتگان نبوده. بعد اصلا چرا فرشتگان عذاب؟ چرا فرشتگان عذاب؟ این سالو ازش میپرسیدید. خب اگه قرار کار خوبی باشه خب باید یه فرشته خوبی باشه دیگه، فرشته عذاب برای چی؟ بعد فرشتگان کارشون مشخصه. خب اگه من انسان هر کسی میخواد باشم، یعنی توی مباحث نور به درجات بالایی رسیده باشم، دلیل نمیشه که بخوام به فرشتگان دستور بدم یا هر فرشته ای رو که من میخوام یا صداش میکنم بیاتش. اینجوری نیست. فرشتگان کارشون مشخصه و فقط همون انجام میدن. اگر فرشته مثلا عذاب، دستورش از من انسان نمیگیره، دستورش از یه استاد دنیای ماورا نمیگیره، دستورش از استاد ستاره شناس نمیگیره، حتی از موجودات دیگه، حتی از فرشتگان دیگه. اینا دستورشون از خدا میگیرن و لول بندیه. این فرشته به فرشته بالاتر خودش میگه، اون به بالایی میگه، اون به بالایی. حالا این مباحث فرشتگان عذاب و مرگ و اینا برمیگرده به حضرت اسرائیل تا دستور صادر بشه و اون بیاد انجام بده. این در مبحث فرشتگان. خب که بعد بهش گفته این کارا رو انجام بده تا اذن بگیری. ببینید اذن گرفتن، این اذن گرفتن نیست. خب این اعلام کردنه، این اعلام کردن قرارداد بستنه. قرارداد با کی؟ با موجودات ماورایی. با کدوم یکی از موجودات ماورایی؟ همونایی که به اسم فرشته عذاب داشتی اسمشونو می آوردی. حالا یا خودشون چون اینا بزرگا بودن، یا خودشون یا زیر دستیاشون یا قبایلشون، فرقی نمیکنه. هر موجود ماورایی که مثلا به این جن یا به این شیطان ربط داره که اسمشو می آوردی، اونایی که ربط داشتن. خب یا اعلامه یا قرارداده یا دعوت. همین اعلام که میکنی، اعلام چیه؟ معمولا درخواستی داری که اعلام میکنی دیگه. خب این که اذن بدن، نه عزیز من دوستان، اصلا اذن دادن به این راحتی ها نیست. ما دو مدل اذن داریم. یه اذنی که انسان به انسان میده، مثلا یه استادی به شاگردش میده که یه محدودیتایی داره و اون استاد مشخص میکنه. اگر استاد واقعی باشه مشخص میکنه، میگه اذن تو این مسائله و غیر از این مسائل یه قلم این ورتر انجام بدی جز اذنی که من بهت دادم حساب نمیشه. یه اذنم داریم که موجودات ماورایی به شخص میدن و اینجوری نیست که در یک احضار جن در جا با یه اذن برسن خدمتت. نه، راه داره، روش داره، سالیان سال باید بگذره. به این شکلی نیست. فرقی هم نمیکنه چه نور باشه چه تاریکی، هیچ فرقی نمیکنه. زمانو میخواد. و این کاری که انجام میدادین در واقع احضار جن بوده. خب و متاسفانه بهت گفته اذن، ولی اذن نبوده. شما درخواست دادی، من دارم این کار انجام میدم برای اینکه وضع مالیم خوب بشه. فلانی و فلانی و فلانی، همونه که یعنی فرشته عذاب بودن، خب که دارم اسماتونو میارم، من دارم این کار انجام میدم که رزقم خوب بشه. حالا یا مثلا همسرم با من خوب بشه، یا این که مثلا من این کار رو دارم انجام میدم که شماها بیاین برای من این کار رو انجام بدید. خب وقتی کار رو 21 روز انجام دادی، وسط دایره، وسط ستاره بودی، شمع روشن کردی، عود روشن کردی، درخواست دادی. درخواست دادی برای چه نیتی بوده این کارت؟ همون نیت دیگه، درخواستی که دادی.
مدت زمان داشته 21 روز که متاسفانه شما 3 بار پشت سر هم این کار رو انجام دادی. اصلا عجیب غریبه. ببین میگم استادی که اینا رو به تو یاد میدادی هیچی حالیش نبوده، همین بوده دیگه متاسفانه. آقا اصلا احضار مال موجودات تاریکیه، خب مال نور که نیست که، مال تاریکیه. این احضاراتی که داری انجام میدی باید بینش فاصله باشه و فاصله هم تو 6 ماه و 1 سال و این شکلیه. این شکلی نیست که مثلا 21 روز انجام دادی، حالا چه روز، یه هفته، 10 روز، هر چقدر که هست، 3 روز، هر چقدر که هست، رو دستورالعمله. 21 روز انجام دادی، مثلا یه هفته وایسی، خب پولدار نشدم، وضعم خوب نشد، مشکل مالیم حل نشد، دوباره 21 روز دیگه انجام بدی. بعضیا همون یه هفته هم حتی وای نمیسن، در جا استارتشو میزنن. حالا ایشون نگفتن که مکس داشتن بینشانه، ولی کلی میگم این مدل احضار حداقل باید سالی 1 بار انجام بشه. بعد حالا اینا مال مباحث علوم غریبه است، من اصلا فقط دارم میگم که آگاه بشین، بدونین نکنین این کارها رو. تو اولین عملیاتی که انجام میدی باید یه استاد عاملی پیشت باشه. اگرم پیشت نیست یه استادی باید تو رو در ماورا حمایت کنه. یعنی شما الان میخوای بشینی وسط ستاره هم باید هماهنگ باش، هرچند که باید پیشت باشه، چون هر اتفاقی امکان داره بیفته، هر اتفاقی. و اینجا فرشته نگهبان به شما کمکی نمیکنه، اصلا کمکی نمیکنه. برای چه باید کمک کنه؟ شما رفتی تو تاریکی، خودت داری اجنده رو میاری و از اجنده درخواست داشتی، از خدا درخواست نداشتی. ربطی به خداوند نداشته، ربطی به مسائل نور نداشته، خب ربطش به اجنده و دنیای تاریکی و شیاطین و اینا بوده. به خاطر این فرشته نگهبان کاری نمیکنه. کی کاری برای تو انجام میده فرشته نگهبان؟ قبلش نشونه هایی میاره جلوی پای ما انسان ها، وقتی داریم میخوایم بریم یه کار اشتباهی رو انجام بدیم، یه نشونه هایی رو میاره، خب که به خودت بیای متوجه بشی یه چیزایی رو، ولی بهش دقت نمی کنی. ما انسان ها کلی دارم میگم ها، حالا من یه وقت این خانمی که دارم این کلیپ میگیرم به خودش نگیره، من مبحثم کلیه، برای همه دارم، برای تمام بیننده ها مخاطبان دارم اینه میگم. یه نشونه هایی میده ولی توجه نمی کنی، تا دقیقه 90 هم بهت نشونه میده ولی توجه نمی کنی. ولی وقتی عمل رو انجام دادی دیگه کاری ندارن، چون میدونه الان یک دریچه باز میشه، حالا این دریچه ایقا باشه، ایقا باشه، اینقا باشه، یه دروازه بزرگی باشه و خدا میدونه چقدر موجود قراره بریزن و توی دنیایش انسانی، تو اون خونه، تو اون محلی که دریچه هست دیگه، چند تا قراره بیان خدا داند. من قبلا تو کلیپام گفتم مثلا این دریچه است، خب طرف اینجا نشسته داره احضار جن انجام میده، بالای سرش دریچه باز میشه یا کف پاش، خب حالا یا از زمینه یا از بالا، این دریچه که معمولا هم از زمینه، حالا من اینجوری میگم که بدونید. این دریچه باز میشه، این دریچه یه درش اینجاست، یه درش این بالاه، خب یه در این وره یه در این ور، هر دو طرف یه حالت مکندگی دارن. خب چرا از این ور تو دنیای ماورا در باز میشه یا پورتال باز میشه؟ به خاطر که حالت مکندگی داره دیگه، میکشونه. و این زمانی که باز میشه، اولی که باز میشه از این سمتی که تو دنیای انسانیه مکندگی نداره، مثل جارو برقی از این ور داره. ای که باز شد خدا میدونه چند تا موجود یهو اونجا هن بریزن تو این تونل، بیان بیفتن تو خونه شما هم اینجایی داری احضار میزنی. الله اعلم دیگه.
چند تا میان. اصلا توی دنیای انسانی هیچ انسانی نه بوده نه هست غیر از پیامبران و امامان رو میگم ها، ما انسانای معمولی رو داریم میگیم. هیچ انسانی نه بوده و نه هست و اصلا هیچ نظم و هیچ حساب کتابی وجود نداره که بگی با این احضار مثلا 4 تا جن میان، 2 تا جن میان. اینا مباحثی که تو کتابا نوشته شده، اینا مباحثیه که 2 تا دانویس بهت میگن که تو کل عمرش 4 تا موجود ماورایی هم ندیده. نهایت یا سایه دیده یا خواب دیده یا لحظه‌ای موجودی رو دیده. یعنی این چشم باز نبوده که قشنگ ببینه، صحبت کنه، بپرسه، سوال کنه. لحظه‌ای بوده هرچی بوده و اطلاعاتی اصلا در این مورد نداره. تو کتابه نوشته 3 تا جن، خب میگه 3 تا جن میان. بابا این دریچه است، این پورتال مکندگی زیادی داره. یهو میبینی وسط یه شهر اجنه باز شد، 200 تا جن فرستاد داخل. حالا بعضی از اینا که خیلی ضعیفن یا بچن، خیلی ضعیفن، تو این مسیر پورتال میمیرن، متلاشی میشن. بعضی از اینا نمیتونن یهو وارد دنیای انسانی بشن. فشاری که این پورتال داره، فشارش خیلی زیاده. فشاری که این پورتال داره خیلی هاشونو میکشه. خب اونی که بمیره خانواده داره یا نداره؟ اون خانواده بعد از چند وقت پیدات میکنن، متوجهیم؟ پیدات میکنن کی هستی، کجایی، میان سر وقتت. بعضی دریچه نمیان. چرا؟ چون احتمال داره خودشون هم بمیرن. دریچه جن با خواست خودش نمیاد، اینو بدونید. و این سر دریچه احتمال داره هر جایی باز بشه. دوستانی که میشینین هم تو برای خودتون احضار میزنید، اینو دقت کنین تو رو خدا. و هر مدل موجودی میاد، هر مدل موجودی، اوموسوبیان، قول، هر چی که تو فکر کنی دیگه، این دیگه مکنده است، میکشونه. حالا اگر قدرت این دریچه خیلی زیاد باشه، ما مثلا حالا اینقدر حساب کردیم، اگر دریچه‌ای باشه که بزرگ باشه، مثلا اینقدر باشه، خب مثلا خیلی بزرگ باشه، این احتمال داره، خوب دقت کنین، احتمال داره از 4-5 لایه موازی رد شه و احتمال داره از اینجا میکشونه، از اینجا میکشونه، از اینجا میکشونه، همه رو میاره میندازه تو خونه شما. خب کی دریچه رو باز کرده؟ شخصی که نشسته به ست ستاره، حالا یا هر مدل احضاری که داره انجام میده. این دریچه قدرت مکشش چرا قوی میشه؟ به خاطری که شمع روشن کردی، بخور روشن کردی و داری اعمال و دقیق مو به مو انجام میدی و یک وردایی رو داری میخونی که اگر اون وردو شما به زبون غیر از عبری میخوندی، این دریچت نهایت یه روزنه بود، نهایت به جای که بزرگ باشه میبینی کوچیکتر بود. اینا همه اصول داره. چرا بعضی از کارها رو باید به زبان عربی بگی؟ اصلا نمیشه به هیچ زبون دیگه بگی. چرا بعضی از جادوها باید به زبان عبری باشه یا باید به زبان هندی باشه؟ تو نمیتونی جادویی که هندیه رو بیاری به زبان عربی بگی. این با اون سبکه. و کسی که این کار رو کرده، این تو دنیای ماورا ارتباط کامل داشته و این رمز رو گرفته. از کی گرفته؟ یه سری موجود گرفته و میدونه چیه. همونایی که مثلا 1000 سال 200 سال پیش اون کتاب دعا و طلسم رو نوشتن، اونا میدونن چیه. نه دعا نویسای الان طرف میره کتاب دعا مینویسه اسم خدا میذاره روش، اصلا این چیز عجیب غریبیه. خب نشون میده که اصلا نمیدونه چیه، متاسفانه. و شما خانم گول خوردی و این کار رو انجام دادی. ای کاش با 4 نفر مشورت میکردی
و نمیدونی چه بلایی سر خودت آوردی. خدا رحمت کرد، اینو جدی بهت میگم، خدا رحمت کرد، از اون خونه رفتی، بار کردی رفتی، و باز خدا رحمت کرد تو خونه جدید راد دادن. این دوتا خونه است. تو این خونه یه دریچه باز شده که اجنه همینجوری دارن میان توش، احضار انجام شده، همون خونه قبلی شما. این خونه جدید، تو این خونه اماره مکان داره، اماره دارن زندگیشون رو میکنن راحتن. حالا جنابالی میخوای از این خونه بار کنی بری خونه جدید بگیری دیگه. میری 10 تا خونه رو میبینی، تو املاکی نشستی، همه چی اوکیه، از خونه خوشت میاد، همه توافقا اوکیه، میبینید همین که دور میشه خراب میشه، در یکی دیگه میاد خونه رو میگیره. یهو صاحبخونه باید چپ میکنه، املاکی باید چپ میکنه، خونه رو بهت نمیدن. این چرا اتفاق میفته؟ به خاطر اماره اون خونه است. اماره اون خونه دارن زندگیشونو میکنن، کاری به کسی ندارن. اصلا جنی که اماره میشه کاری نداره. 99% اماره ها واقعا کاری ندارن، مگه اینکه تو خونه یه سری اتفاقات یه نفر اومده راه انداخته که اماره قاطی کردن، عصبی شدن. اماره کاری نداره. میگه این خانم میاد تو این خونه میشینه، با خودش یه گردان جن میخوا بیاره. میان باش، ما چی میشیم؟ آلاخون بالاخون میشیم. یا بعد این خونه بریم برای همیشه، یا این جنایی که دارن میان یه جور تحملشون کنیم دیگه. چی بگیم؟ میگم آقا ما یه وجب جا میگیریم، از این خونه زندگی میکنیم، باقیش مال شما، کاری به ما نداشته باشیم، ما هم کاری به شما نداریم. این اصلا در حق اون هم داره ظلم میشه. حالا کار نداریم، دلیلش اینه، میگه اگه بیاد یه گردان از جنه با خودش میاره، اون جنه که داره میبینه شما چه کار کردی و این موجودات دوربرت میبینه. و تو خونه ای که دریچه باز میشه، پورتال باز میشه، خب واقعا شوخی بردار نیست. یعنی اصلا زیر 10 تا جن حساب نکن روش، زیر 10 تا ورود نمیکنه. اینو جدی میگم. این مسئله دوم، شما یه سری کارا هم انجام میدادی. مثلا میرفتی مینشستی وسط اون ستاره قرآن میخوندی. حالا نمازتو متوجه نشدم، میگفتی فقط تو اون اتاق میخونم، متوجه نشدم تو اون ستاره نمازتو میخوندی یا نه. خب اونجا مینشستی قرآن میخوندی. اینا با هم نمیسازه، میدونی؟ با هم نمیسازه و اتفاقات بدتری میفته. بعضیا میمیرن، بعضیا زخمی میشن، این موجودات تاریکیه میگم دیگه. و هی شما دشمن پیدا میکنی تو ماورا و هی انرژی خیلی زیادی ازت میره. میدونی؟ قرآن رو میخوایم بخونی، میرفتی اونور و با این قرآن خوندنه، ببینین قرآن کلام خداست، انرژی فولی داره. شما وقتی شروع میکنی این انرژی رو وسط ستاره به اون دریچه میدی، بزرگترش میکنی، بزرگترش میکنی، بزرگتر میشه. و همین کارم کردی. گلاب میزدی، شمع روشن میکردی، عود روشن میکردی، فکر میکردی مثلا اتاق خیلی اوکیه. و چرا اولش فکر میکردی اتاق خیلی اوکیه؟ چون وقتی اینا میان ورود میکنن تو خونه، نزدیک دریچه نمیشن. بذار توضیح بدم. این دریچه است، اولی که باز میشه مکندگیش تو دنیای ماوراست، از این بر میکشونه داخل. یکم که ازش میگذره، اون یکم چیه؟ مدت زمانیه که شما احضار زدی. 21 روزه بوده، 21 روز نشستی این کارو کردی. 21 روز بعد که بگذره، خب چه اون کارو تکرار کنی چه تکرار نکنی، 21 روز دوم دو طرف میشه مکنده، حالت مکندگی رو پیدا میکنه. مثلا شما 40 روز وای میسی احضار جن میزنی، 40 روز دوم دو طرف دریچت میشه حالت مکندگی.
و به خاطر همین تو اون اتاق نمی اومدن. چرا؟ چون نزدیک دریچه بشن کشیده می شدن بالا. وقتی هم کشیده میشه بالا معلوم نیست کجا پرت بشه. ببینین این حالا تونل مانند حسابش کن، این 100 تا سوراخ دیگه هم توش میفته. اون اولشه که یه جایه، ولی بعد از مثلا یک روز که بگذره 10 تا سوراخ تو این میفته، تو 10 تا لایه های مختلف. به خدا شاید باورتون نشه، جنه گم میشه اصلا تو ماورا، اصلا نمیدونه کجاست. این که خیلی ها میان خیلی ساده میگن این لایه با اون لایه من میدونم چجوریه و چطوری نیست، اینا همش به خدا حرف، فقط دروغ اینا بهتون میگن. خدا شاهده. خود موجودی که داره تو دنیای موازی زندگی میکنه مثلا میگه بابا من گم شدم، اصلا نمیدونم کجا، اصلا نمیدونم خانوادم تو کدوم لایه هستن، کدوم قسمت هستن، و باز میترسه بندازه خودشو تو این، میترسه یه جا دیگه سر در بیاره، میترسه بمیره. و این خیلی سخته براشون. اصلا این ظلمه. تصور کن توی خونت نشستی، داری با بچت بازی میکنی، یه دریچه وا میشه، کشیده میشی داخل، خودتو بچت کشیده میشی داخل. خب یهو میاد داخل دنیای انسانی، بچت نیومد، بچه کجا رفت خدا داند، تو کدوم لایه پر شد، تو کدوم لایه دنیای موازی بچه افتاد. فکر کردین این بچه جنایی که توی بعضی از خونه ها میبینید اینا از کجا میان؟ چجوریه که میگه بچه جن مادر پدر نداره؟ میگه جنا احساس ندارن. مادرشه دیگه، پدرشه دیگه، بچهشه که ول نمیکنه همینطوری به امان خدا. چجوریه تو بعضی از خونه ها بچه جن زیاد هست؟ مال همین داستانه. پدر رو انداخته اینجا، بچه رو معلوم نیست تو کدوم شهر انداخته، اگه تو دنیای انسانی باشه. و یک مصیبت خیلی بزرگیه. خیلی ساده میگیرنش بعضیا، خیلی ساده متاسفانه. و خدا رحم کرد بهتون، خانمی که مثلا فیلم پر کردی، خدا بهت رحم کرده هنوز زنده ای. اینو جدی بهت میگم، خدا بهت رحم کرده، فلج نشدی، کور نشدی، قلبت وای نساده، خدا بهت رحم کرده. توی کلیپات یه چیزی رو اشاره کردی، گفتی فامیلای همسرم دارن برا من دعا میزنن و فکرت رفته اون ور، فکر میکنی این اذیت و آزاری همش از اون وره. به والله قسم 2% بیشتر از اون طرف نیست. برات قسم خدا رو خوردم. شما کلن تو دنیای ماورا 5 تا طلسم داری که دیگران برات زدن. نمیگم خانواده همسر تنها، نه، کلن 5 تا طلسم به نامت خورده تو دنیای ماورا، کسی برات زده. خب همین 5 تا، زیادم قوی نیستن. یعنی در حد که بگید بعد 1 ماه 2 ماه خودشون باطل میشن، اینجوری هم. از این 5 حتی 3 تاشون هم موکل نداشتن. 3 تا 2 تاش که من چک کردم موکل حتی نداشتن. یعنی اینقدر ضعیفه. و شما کلا فکرت رفته اونور، فکر میکنی مال اونه. متاسفانه تو اون خونه به خاطر کارهایی که انجام دادی و تکرارش و تکرارش از حالت دریچه شده دروازه. خب شده دروازه. و 2 تا از این جنایی که ورود کردن، یکیشون یه خانمیه، یه جادوگر خیلی بزرگیه، اصلا جز جادوگران بزرگ حساب میشن، لشکر رو نمیدونم 1000 تا داستان داره، مال دنیای سایه هاست هستن. و یه دونه افریته که این افریته هم میگمت خدا به خدا رحمت کرده سالمی، هنوز روزی 1000 بار سجده شکر کن. یه افریته که موهای سرش قرمزه، چشماش قرمزه، همون چیزی که گفتی میدیدم نارنجی، نه اینه نارنجی نی، قرمزه. و خیلی هم خبیثه و خیلی هم قدرتش هم زیاده. اون زنه که میگم جادوگره،
قدرتش 100 تا این افریت است. این که اصلا خیلی چیزه، اونقدر قویه که شده رئیس، شده مسئول، شده همه کاره مبحث شما. خب اجنه کوتوله مدلای دیگه هم زیادن، خیلی زیادن. یه تعداد زیادشون که از ترس این زنه جادوگره و این افریته ولت کردن رفتن کلا. یه تعداد خیلی زیادشون و آواره شدن دیگه. حالا تو این دنیاها آواره شدن، ول کردن رفتن. چون تو خونه دروازه است، دروازه دیگه قدرتش از دریچه خیلی بالاتره. و گفتم می اومدن تو اتاق، امکان داشت یک چشم به هم زدن پرتش کنه توی دنیای دیگه ای. و خیلی از اینا اصلا رفتن. یه تعدادشون تو اون خونه مونده بودن و اینا اذیتت میکردن، کتکت میزدن. حقم داره. گفتم نشسته باشی تو خونت، یهو یه چیزی بکشتت پرتت کنه یه جایی عالم. خب خانواده داره، مثلا اگه یه مردی باشه زن داره، بچه داره، پدر داره، مادر داره، کسب کار داره، قبیله داره، شغلی داره، کاری داره، یهو پرت شد یه جایی بی کس و تنها. حالا اگر قدرت خاصی نداشته باشه احتمال داره هر موجودی بگیرتش، ازش بیگاری بکشه، اذیتش بکنه. اکثر این اجنه هایی که توی دنیای ماورا گاهن توی خواباتون یا برون فکنیاتون که میبینین بدبختن، فقیرن، یه گوشه میشینن، حتی چیزی برای خوردن ندارن، همین جنایین که اکثرشون، میگم نه همه، همین جنایین که انسانها با طلسم و جادو و اینا این کارا، این بلاها رو سرشون آوردن. یه جای دیگه پرت شده یه جای دیگه. و اینا وقتی ورود میکنه تو خونت، اول این که وقتی ورود میکنه اونایی که قدرت دارن همون موقع میزننت. خب اونایی که نه ضعیفترن حالت زخمی میشن، اذیت میشن. یکم مثلا میره تو اتاق اونوری، یکم میره اونورتر. تو دنیای ما مثلا فاصله این اتاق تا اون اتاق مثلا 3 متره 2 متره، تو دنیای ماورا فرق میکنه، گاهن خیلی بیشتر از ایناست. خب اینا میرن اونجا استراحتی میکنن، یه حسار رو خودشون میزنن، استراحتشون میکنن. خوب که استراحت شد میاد سر وقتت شروع میکنه اذیت کردن، داغونت میکنه. حالا تو حساب کن، ما میگیم 20 تا بخوام بزننت چه بلای سرت میاد. و یه کار فوق العاده وحشتناکی انجام دادی. اون چیزی که روی بدنت نوشتی، خب نوشته بودی انجام میدادی، اونم احضاره. اون همین زن جادوگره رو آورده واسط. این زن جادوگره با اونیه که رو بدنت نوشتی اومده. و اینا چون موجودات قوی هستن یکم وای میسن همه چی اوکی بشه، بعد نزدیک و نزدیکتر میشن. اول اتصالاتی که به بند اتصالت وصل میشه، بعد به خوابت، کانالای خوابت، بعد چاکراهات، و به مرور عجله نمی کنن. چون اگه نزدیکت بشه درجا میکشتت، میمیری، نمیتونی تحمل کنی. با خاطر این یواش باش. افریت از دریچه اومده. خب این آقای افریته، اینا 2 تا بزرگا رو من دارم بهت میگم، الباقی رو کاری نداریم. خب حالا این از 4 عنصر تو استفاده کرده. اصلا اصطلاح عامیانه ما میگیم با کالبد یکی شده، با حاله بدن یکی شده، یا مثلا با خون یکی شده. این شکلیه، خیلی خطرناکه. میان رو بدنتون کدای کیهانی و این داستانا میزنید. و یکی از اشتباهایی که کردی، هرزات اون موقع در آوردی. ببینید دوستان، این که میگه خدا به من کمک نمیکنه، خدا به من کمک نمیکنه و ناراحت میشی میای هرزاتو در میاری، اول این که خودتو خلصلاح کردی. این هرز داره از جسم تو، روحت استفاده میکنه. شما قبل از هرز یه کارای انجام دادی، بعد هرز گرفتی. پاکسازی که نشده بودی، دریچه رو که نبستی، به روز اولت که بر نگشته بودی، یه مش جم بوده، حالا یه هرزی هم گذاشتی. خب طبیعی خواب ببینی، طبیعی اذیت بشی.
و اذیت جسمت با اذیتی که تو کار و شغل و دیگران میفته فرق میکنه. این حرز از جسم تو اینات محافظت میکنه، از روحت. متوجهی؟ و فقط هم یه حرز داشتی، حرز امام جواد. حرز امام جواد کلا مخصوص روحه، یعنی از روح خیلی محافظت میکنه. مثلا با حرز امام علی فرق میکنه. حرز امام علی مخصوص اینه که اتصال اجنه رو قطع بکنه. حالا اتصال به ذهن باشه، به چاکراها باشه، به بند اتصال باشه. خب کسی که 4 تا جن به بند اتصالش وصل شده، 30 تا جن تو خونشه، خب فرق میکنه با آدمی که یه دونه جن بهش وصله. خب اونی که یه دونه جن وصله، حرز امام علی، خب خیلی کمکش میکنه تا اونی که مثلا 30 تا 40 تا جن دور برشن. اختلاف بین اینا رو باید حواستون باشه عزیزان. و مورد بعدی، شخص هنوز درگیر اصلا پاکسازی نشده، حالا هرز گذاشتی، این هرزه اینا میارن شروع میکنن اذیت کردنت. تلویزیون میسوزه، یخچال میسوزه، صابخونه باید درگیر میشه، برادر باید درگیر میشه، پدر باید درگیر میشه، نحسی تو کار، تو مال و شغل و زندگیت میندازن. چرا؟ اون هرزه رو فقط در بیاری. و بعد از در آوردن هرز و قرآنی که همراهت بوده، دیدی چه بلای سرت آوردن؟ یه کاریت کردن که میرفتی تو پارک میخوابیدی. خب چرا قرآنو نذاشتی؟ چرا هرزو نذاشتی؟ دیگه اینا دسترسیشون به جسم تو، روح و حالای بدنت اوکی شد، دسترسی باز شد، حسا رو ورداشتی، هرز و قرآنتو ورداشتی، شروع کردن. و همین الانم گفتی یه سری هرز رفتی مشهد از کسی گرفتی و همین الان همون هرزان که نگرت داشتن. اینو جدی بدون تعارف بگم، همین هرزا ازت دور بشن دیگه هیچی ازت نمیذارن. میشه همون داستانی که میرفتی توی پارک میخوابیدی. ببین شما یه قرارداد ماورایی بستی، خب یه چیزی رو بدنت نوشتی، تکرار کردی، انجام دادی، این یه قرارداد ماوراییه. درخواست داشتی، من این کارو میکنم مشکلات مالیم حل بشه، یا مثلا این کارو میکنم، هر چیزی، هر داستانی، اینو کلی میگم همه دوستان بدونن. یا اینکه اون مسئله ستاره کشیدی، من این کارو میکنم که مثلا این مشکلم حل بشه. یه قراردادی بستی ولی همه چی رو با هم قاطی کردی. یه کسی که تخصص داره، من همین دانوی جادوگرا رو میگم، یه جادوگری خب هیچ وقت نمیاد 100 مدل احضار مختلف بزنه، نمیاد 4 مدل احضارهای مختلف بزنه، اصلا نمیکنن این کارا. متوجه؟ اصلا از این مدل حرکت ها نمیکنن. اینا همه مال آماتوراست. اینا این حرکات مال کسایی که اصلا نمیدونن ماورا چیه. اون استادت نمیدونست این داستانا رو. بعد این کجاش علم بوده؟ شما رفته بودی ستاره شناسی و این چیزا رو یاد بگیری، از احضار اجنه سر در آورده بودی و تمام اعتقاداتتو خراب کرده بود. شما فکر کردی اون جن چی میخواد؟ همینه میخواد که فقط تو استغفرالله خدا رو منکر بشی. من انسان استغفرالله این خدا رو منکر بشم. تمام، باز کردی راهو. اونا به یه صدم ثانیه وقت نیاز دارن، به همون چیزی که یه لحظه از زبونت در میاد، به اون نیاز دارن. گفتی تمومه، دست و بال فرشته نگهبان تو بستی. متاسفانه چیزای مهمی بود که گفتم. اون که اون استاد تهدیدت میکرد و فلان و اینا، خب اونم یه مش جن داشته. شما یه جن جادوگری برات اومده، ببین استادت اومد تهدیدت کرد، یه سری حرف برات در آورد. جناش، من بهت میگم، جناش میرفتن تو خواب یه چیزایی رو بهش نشون میدادن، اون سوء ظن به شما پیدا کرد. این استاد شما نه چشمش باز بوده، نه گوشش میشنیده، نه هیچ چیز دیگه، دروغ میگفته. تو خواب باشه ارتباط داشتن. چرا جناش چپ کردن روی شما؟ به خاطری که جن جادوگر بزرگی اومد پیشت، جادوگر اومد پیشت. همه اینا از جادوگر میترسن. اصلا هر کسی در دنیای ماورا با جادوگران دنیای سایه ها در نمیفته.
در نمیفته. فکر نکن موجود پادشاهه. اصلا پادشاه هم ما پادشاه داریم تا پادشاه، شاه شاهان داریم تا شاه شاهان. دنیای تاریکی رو اصلا دارم میگم. اینا الکی اصلا با یه دونه جادوگر دنیای سایه ها در نمیفتن. حتی اگه پادشاه 10 تا قبیله هم باشه اصلا در نمیفتن. هرچی هست توافقی حلش میکنن. چون من انسان نمیدونم این چیه و اینا آدم به جنون میرسونن. یه سری چیزا میارن تو ذهنت، فکر میکنی بهت الهام میشه. نمیگم الهاماتت مشکل داشته، نه، 50-50 بوده. یه سری خوابا، یه سری چیزایی که اصلا میبینی مسلمه توی خونه 40-50 تا جن باشه بالاخره با سایه یکیشو میبینی، یه چیز طبیعیه. و شما زمانی که شروع کردید توبه کردن، اون موجود اومده خودش یه لحظه به تو نشون داده به ترسونتت. متاسفانه مدیتیشنی که انجام میدادی، روبروی آینه می نشستی، روبرو آینه بخور عود یا ابوالفضل، خوب جرأت دارین، به خدا خوب جرأت دارن بعضیا، خدا شاهده بعضیا خوب جرأت دارن این کارا رو میکنن. بابا یه لحظه است. البته ندیدید، آگاه نیستید، ندیدید. من یه 200-300 تا فیلم دارم، حضوراً رفتم طرف خوب کردم. خب خدا شاید دوست ندارم اینا رو اصلا تو یوتیوب و این داستانا بذارم، با اینکه اون زمان اون خانواده حتی اجازه اینو به من داده بودن که یه وقت نشون کسی بدم یا جای پخشه. اصلا نشونتون بدم میفهمین تسخیر یعنی چی. تسخیر کرده جنه داره چه کار میکنه. دختر جوون 26 ساله 7 سال 8 سال گنگش کرده بودن، حرف نمیزد. کور زنی بود، پیر زنی بود، کورش کرده بودن. پسر جوونی بود، 2 تا دستاش اینجوری شده بود، اصلا چرخیده بود کامل، که بعد از اینکه جن رو میکشیدی بیرون میدید یا خوب میشد، یا چشمه میدید، یا زبون باز میشد. تسخیر این شکلیه بابا. من یه دانویسی رو چند سال پیش پاکسازی کردم، خود دانویسه، خانمش با 3 تا بچه هاش، 2 تا دختر داشت با یه پسر. سنش هم بالا بود، بچه هاش هم بزرگ بودن، یعنی کوچیک نبودن. بچه هاش مثلا کوچیکش فکر کنم مثلا 17-18 سال 20 سالش بود. این خانواده رو کامل پاکسازی کردم. یعنی اون فیلمو بذارم کل دنیای مجازی میترکونه ببینینش، چه کارایی میکردن. بعد از یا آقا چندین سال دانویس بوده، بعد میاد مثلا میگه من موکل داشته باشم، صاحب موکل و اینا بشه. آمده بود یه احضار با همین ستاره 6 بر و اینا، یه سری احضارات زده بود. یه دانویس بنامی هم بود. ما زمانی که رفتیم وارد شهر شدیم همه میشناختنش، یعنی به هر که میگفتم میگه آره خونهش اونجاست. اینطوری بود، همه میشناختنش. یعنی یه آدم کاربلدی بود. تو یکی از احضاراتی که انجام داده بود دروازه باز شده بود، جنا رخته بودن تو خونه. خودش که اصلا کلا خشک فقط میدید، فقط این پلک میخورد، نه حرف میزد نه چیزی. 3 سال 4 سال بود رو، الان من یادم نمیاد قدیمیه، رو تخت افتاده بود کلا. زنه که اصلا قاطی کرده بود. بچه ها اصلا عجیب شده بود زندگیشون، حالا دیوونه شده بودن. جنون واقعی. من رفتم اونجا با سنگ میزدنم، هر وسیله میومد دستشون تو کوچه بودم پرت میکردن سمتم. دیگه اون جنه میدونست من ورود کنم همشون از کار رو راه میندازم. همین اتفاقی که برای شما افتاد که میگفتی بد بیاری ماشینم اینجوری شد و فلان، اون دیگه میدونه دروازه بسته میشه، این از بین میره، اون کشته میشه و فلان. دیگه بگم مدیتیشنتو گفتم. یه مسئله دیگه، دعاها رو دوستان، ابزار دعا نویسی، ابزار احضار جن، دعایی که تو خونه پیدا میکنین هیچ وقت آتیش نزنین. یکی از اشتباهاتی که شما انجام دادین، خانم رفتی اینا رو انجام دادی، تسخیر عادیشه بگید، تسخیر دخان شدی، تسخیر دودی، جن دودی ورود کرده بهت.
خیلی از دلپیچه های شدیدی که داری مال اونه، درد ستون فقراتت بیشترش مال اونه. نه نداشتی، از قبل داشتی، خب یه سری کارا هم انجام میدادی دیگه، ولی یهو همه چی ترخ به هم مال اونه. گاهن تاری که یه وقتایی رو چشمت میفته مال اون بوده. مال اصلا طلسم دعا نباید سوزونده بشه، همه رو یه جا هم میریزی میسوزونی، فاجعه میشه. موکلا اینا چی میشن؟ احتمال داره خیلی هاشون بمیرن، کلی دشمن پیدا میکنین. تو رو خدا این کارا نکنین. دعا رو بگیر بنداز آب جاری، بازش هم نکن. اگر دعایی جای پیدا کردی تو خونت یا هر چی، یا قبلا گرفتی، لطفا اون دعا رو باز نکنین. این بزرگترین اشتباهه که دعا رو زمانی که دعا رو باز میکنین اون جن تو حصار جادو در میاد. خیلی هاشون آزاد میشن همون موقع، خیلی هاشون هم نه. وقتی هم آزاد شد درجا میزنتت و میره. یهو میبینی تصادف میکنی، یهو میبینی چکت برگه میخوری یا قاطی میکنه، همه چی قاطی میشرود، نحسی خیلی زیادی میاد برات. یکم اشتباهاتی هم که انجام دادی این بوده، اون عفونت بدن تو اینا اصلا کلا مال همین دوده بوده، مال جادویی نبوده که دیگران برات زدن. همزمان 4 تا از این جنای دودی رفته بودن داخل. خب مسائل خیلی زیاده. من تا جایش که تونستم برات تو فیلم زیرنویس کردم. خیلی طولانی شد، تقریبا 47 دقیقه شده. اون گربه، ببین گربه بنده خدا چند تا رو بزنه. خب ببین دوستان، من گفتم گربه رو بیارید. اول ما احادیث داریم. اصلا یکی از احادیث خیلی معروف از امام موسی کاظمه در مورد گربه رو بیاریم براتون خیر و برکت میاره. گربه این جنا رو میزنه، گربه دریچه رو میبنده، گربه بعضی از دروازه ها رو میبنده. گربه‌ای که توی یه خونه، گربه ماده توی یه خونه بچه بذاره، اگر تو اون خونه دروازه باشه دروازه رو میبنده. غیر از این دیگه دروازه رو نمیبندن، چون قدرت خیلی زیادیه میخواد. اون چون مادره به خاطر بچه‌هاش این کارو میکنه. ولی گربه ها جنا رو میزنن. بعد شما متاسفانه به خاطر مکررات احضارایی که انجام داده بودی، چیزی که من دیدم، یعنی چیزی که اصلا برات هست، 7 تا احضار حساب میشه و کلی حصاری شکندی، کلی هم موجود اومده. حالا تعداد کاملش نمیگم، نمیخوام بترسی، ولی اصل فاجعه است. جدی بهت میگم، از نون شبت هم واجبتر خودتو پاکسازی کنی. این از من به شما نصیحت، از نون شب واجبتره که خودتو پاکسازی کنی. یه سری مباحث ناقص داری توی ماورا، بعضی از مثلا همون جادوهایی که سوزوندیشون ابزارت، مثلا یه خودکاری بوده، یه چوبی بوده با اون یه گچ بوده مثلا باش ستاره رو کشیدی، این دیگه سنگینی روشه. اینا همه هست. یعنی ساده ترین چیزشو بهتون گفتم. آینه تو به هیچ کس نده خواهشن. حالا نفهمه گفتی آینه رو دادم به کسی دیگه، گفتی از خونه بردم بیرون. اینطور مواقع آینه باید شکسته بشه، هیچ ندین به کسی، اونم بیچاره میشه. خب کلیت ماجرات بهتون گفتم. حالا برای پاکسازیتون و یه چیز دیگه، من مثلا این که گربه 7 آوردین رو با خودته، گربه همون یه دونه کار رو راه میندازه، اون دیگه چیزی که خودتون دوست داشتید. خدا هم خیرت بده و باور کن به حرمت همون گربه ها بوده خیلی کمک شده بهت. و یه مورد دیگه، اون که گفتی هر که بگه جبرئیلیست من مطمئنم جبرئیله، نه دوست عزیز، جبرئیل نمیاد که. چیز واقعی، اینا رو بپذیرین دیگه. اصول رو بپذیری هیچ وقت گیر نمیافتی و گول نمیخوری. فرشته نگهبانت کمکت کرده و فرشته نگهبانت، حالا شما چون از جبرئیل میخواستی، خب جبرئیل هم فرشته وحی دیگه، اینا همه زیر مجموعه همن دیگه، کمکت کرده. و باور کن خیلی از این کمکی که اصلا بهت شده، یکیش به حرمت همین حیوانایی بوده که داشتی، به حرمت حالا بچت بوده، به حرمت اونی بوده که قبلا دعا قرآن میخوندی، نماز شب میخوندی، این کارا رو انجام میدادی. خدا نمیذاره بندشو. وقتی آدم توبه میکنه، درست نمیدونه داستان چیه، ولی وقتی توبه میکنه خدا هم کمک میکنه که ما بعد نشونه ها رو ببینیم.
خب حالا راه درمانتونم بگم، فیلم خیلی طولانی شد دوستان. من حجم فیلم رو کم میکنم، سعی میکنم تا 300-400 مگ بیارمش، به خاطر همین احتمال داره کم تصویرم تار بشه چون فیلم طولانیه. ببینین شما یه دروازه دارین تو اون خونه، بازه، هنوزم بازه تو خونه قبلیتون، و این طبق قرارداد شماست و تا قیامت گناهش پای شما نوشته میشه. ببین انشالله که 1000 سال سالم باشی، زندگی کنی، عمر داشته باشی، عمر طولانی و با عزتی داشته باشی، ولی ما همه فانی هستیم، از این دنیا میریم. اگر حتی از این دنیا رفتی فوت کردی، اون دریچه که باز کردی گناهش پای شما نوشته میشه. زندگی هایی رو در دنیای ماورا رختی به هم، متاسفانه. این یه مورد. دریچه باز باید بسته بشه، اون خونه کامل باید دریچهش بسته بشه، پاکسازی بشه، حصار بشه، هر موجودی هم هست اونجا اصلا کلا بره. برای این یه عقیقه فقط برای اونه. عقیقه دوم فقط برای احضاراتته که انجام دادی. متوجهین؟ شما 7 مدل احضار داشتی، این 7 یه عقیقه فقط باید برای احضاراتت بزنی که اگر دریچه اون دروازه خونه رو کار نداریم، اون جدا یه دونه عقیقه میخواد. هیچ اون خونه، ببین این دیوارها رو میبینید، خب این دیوار یه انرژیایی داره، یه ماورایی، یه حصارایی رو درست میکنه. دیدی بعضی خونه ها میری توش خیلی حالت بد میشه، همین حصارا ما اصطلاحا میگیم پوسیده. اون خونه الان این اتفاق براش افتاده و انسانی که میاد اونجا زندگی میکنه باید تاوان گناه شما رو بده و زندگیش خراب بشه. این تاوان خطایی که انجام دادی، اون گناه داره. حتی مردمی که تو اون کوچه میشینن، من دیگه دارم بابا دروازه است، دروازه شوخی نداره، تأثیرش رو حتی تمام همسایه ها هم میذاره. اصطلاحا میگن 7 فرسخ تأثیر میذاره، خیلی بده. چی بگم والله. اون باید دریچه یه عقیقه بزنی، دریچه بسته بشه، یه عقیقه قراردادهای ماورایی کلا باطل بشه بابت احضارایی که انجام دادی، همه قراردادهای ماورایی باطل بشن. یه حقیقت هم برای جسم و روح خودته که پاکسازی بشه. جنایی که بنده اتصال تو این چیزا هستن 3 تا حقیقه نیاز داری و باید 3 تاش هم همزمان زده بشه، اصلا نمیشه فاصله بینشون انداخت. هر زمانی انشالله پول تو دستت اومد نیت کن. خب نیت کن، از خداوند بخوا و متوسل بشو با آقا امام رضا. دعا بکن، کلیپ منو میبینی همون موقع دعا بکن که این پول بیاد دستت و این عقیقه ها رو بزنی و خودت هم گوسفندتو بگیر، چون باید تو همون شهر قربونی بشه. ما میخوایم دروازه ببندیم تو همون شهر. در مدل دروازه‌ای که باز شده این شکلیه. بعضی از دروازه ها هم میشه از راه دور، ولی این نه اون شکلیه. چرا؟ چون انرژی 4 عنصر شخص خودت هم توش قاطیه. تو حالا شاید کسانی هست که گوسفند میفروشن، یه چکی بهشون بدی، اعتباری بذاری، یه مبلغی بذاری، یه چکی بذاری، این کار رو انجام بدی و این 3 تا گوسفند. بعد توبه میخواد، توبه اساسی میخواد. چرا؟ چون بعد از پاکسازی تا یه مدتی یه سری اذیتی‌های داری، به هر حال اینا باید یکی یکی برداشته بشه. اینجوری نیست که گوسفند قربونی کنی درجا دریچه میبنده. اینا 40 روزه است، هر کدوم 40 روزه است و فشار بهت میاد تو این 40 روزهش، اذیت میشی. بر رقیه شهری گوش کنی. من انشالله این جمعه آینده که داره میاد حتما قبل از نماز صبح یه رقیه شهری خیلی خاصی پر میکنم با یه انرژی منظور خاص، میذارم توی یوتیوب، ازش استفاده بکنین که به خیلی ها کمک میکنه. خیلی ها که الان دارن فیلماشون رو فرستادن، من نگاه کردم، اصلا با همون رقیه شهری خوب میشن. ولی شما باید 80 روز، شاید هم بیشتر، شاید هم تا 90 روز بعد این رقیه شهری رو گوش بدی، چون کالبد در دنیای ماورا رفته، باید کالبد برگرده. 2 تا از کالبدات متاسفانه
با همون دریچه یه سری اتفاقات براشون افتاده که درست میشه، جای نگرانی نیست. تا میتونی نمازت اول وقت باشه، باید نماز بخونی اگه میخوای خوب شی، و باید نمازت اول وقت باشه. حتی اگر یکی دو تاش هم خراب شد اشکال نداره، ولی اول وقت بخون نمازتو. و یه نکته بهت بگم، بعد 4 دنیای نوره، دنیای موجوداتیه که اصلا کاری با بعد 3 ندارن. هر کس بهتون گفت نمیدونم این چیزایی که بهت گفته بود، بعد 4 اصلا اون کاری هم با انسان ها ندارن، کاملا صلحه. کلن تو بعد 4 صلحه و دنیای الفاس. جن و شیاطین اونجا چیکار میکنن؟ اونجا دنیای الفاس. بعد فرشته چیکار میکنه تو بعد 4؟ فرشته ها بالاتر هم، فرکانسشون خیلی بالاتر از این حرف هست. یه کلیپ تو کانال آموزش هم میذارم در موردی که فرشته های نگهبان و حساب کتاب تو کدوم لایه وای میسن و به تو بود و به چه شکله. حتما این کلیپ رو براتون درست میکنم تو کانال آموزش کاوه 110. اینجا استاد کاوه 110، اونجا کاوه 110. حالا اون بالاخره باید سابسکرایب کنن دوستان دیگه، اون زنگولش رو باید بزنن که پیج بیاد بالا، وقتی سرچ میکنیم بتونیم پیداش کنیم. خب انجام نمیدین دیگه، چیکار کنم؟ مثلا 7000 تا بازدید میخوره یک کلیپ، کلا 2000 نفر زنگوله رو زدن. خب یه مورد دیگه گیاهخوار بودی، یکی از دلایلی که تونستن کالبدتو ببرن همین قضیه گیاهخواریت بوده. متاسفانه بدنت حتما ویتامین بخور، ویتامین منیزیم و کلسیم و ویتامین دی، اینا اصلا برای جز واجباتته، باید بخوری. حتما این کارو بکن. همیشه دوش سرکه بگیر. رزق دست خداونده و به غیر از خداوند هیچ که نخواه. این میشه عاقبتش که برات پیش اومده. به غیر از خداوند از هیچ کس رزقتو نخواه. و الان شما درگیری و قراردادها و چیزای مباحث عجیب غریبی برات پیش اومده تو دنیای ماورا و خدا رو شاهد میگیرم هرچی که بهت گفتم 30% بوده. خب و نترس، توکلت به خدا باشه. شجاع هستی، میدونم خیلی اذیت شدی. هر کسی جای شما بود این اذیتی های سرش میومد احتمال داشت خیلی کارهای اشتباه بکنه و میدونم کلا شاید 30% از مسائل تو بهم گفتی، همه رو نگفتی. شجاع هستی، خیالت راحت، خدا باهاته و کسی هم که خدا باشه نباید هیچی بترسه. مطمئن باش خدا کمکت میکنه. فقط باید قوی و راسخ باشید، پای حرفت باید وایسی. اینجوری نباشه فردا 2 خواب بد دیدی هرزو بکنی، قرآنو بکنی بذاری که بندازی کنار. نه، این از این. اگرم خواستی من دستورات عقیقهاتو بخونم، هرزتم باید از خودم بگیری. هرزتم چه زمانی؟ هر وقت دیگه مطمئن شدی گوسفندت آماده است، 3 تا گوسفند تو خریدی آماده میخوای بگیری، اوکیه، 3-4 روز قبلش میگی من یه هرز جامع و هرز امام علی می نویسم بهت میدم، یه ذکر خاصیه بهت میدم برای دفع نحسی و سنگینیه. البته استوریش میکنم، به درد همه دوستان میخوره. روزی 1 بار صبح بعد از ظهر بخونین عالیه. کسایی هم که خوابای بد میبینن و میترسن شبا بخونینش، 2-3 بار پشت سر هم بخونینش. الان استوریش میکنم تو اینستا، اینو بخونی و دستورالعملاشو بهت میگم. خلاصش کنیم که دیگه طولانی نشه. دعا کن، مطمئن باش مسئله عقیقت جفت و جور میشه. و برادرانه بهت میگم برات خیلی مهمه، شما الان جوونی، پا تو سن بذاری اینا کار خودشونو میکنن و نمیذارنت همینطوری. خدا باز رحمت کرده، روزی 1000 بار سجده شکر کن. اساتیدی که این مسائل رو میدونن من دارم چی میگم. بشینی وسط ستاره هی مدام بعد ستاره مونده، بابا چطوری از توی مندیل در می اومدی؟ عملیاتت انجام میدادی چطوری از توی ستاره در می اومدی؟ حتی اینا رو هم بهت نگفتن امکان داشت پاتو بذاری بیرون تیکه تیکت کنن این جنا. من نمیدونم این چه استادی بوده.
عجیبه واقعا. انشالله که موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. من هر روز یه دونه از این کلیپ ها رو میذارم که انشالله به امید خدا هم راه چارش پیدا بشه، هم تجربه بشه، کسانی نیفتن توی این مسائل. خدا پشت و پناهتون باشه. یا علی.